به پیراهن آبی تو به یک دریای آبی آرام می آیم. بر تکه چوبی شناور بر آویز گردنت، بر پهنه غربت آغوش اشک‌ها و بوسه ها. ما در خواب خیابانی بی سایه سال و درخت پاییز بودیم، برگ‌هایی سرخ و خیابانگرد. یک شب سیاه مستی شدم که خیال زیر لبم زمزمه کرد صبح را نمی‌بینی و من جواب دادم حیف شد. چقدرها با این جهان کار داشتم، با خاورمیانه در میانه زندگی بدون تو. برای رسیدن به تو و طرحی از عشق به قامتی بالا بلند همچون صلح خاورمیانه. و این کلمات بی هوا که میخوانی به شعر ربطی ندارد. من در شب ماندم و صبح شد. آواز کوچه گردم می کند، نه به تمامی. تهران رو مدتیست بلد شدم. خانه‌ات کجاست؟ من زنده ماندم. خانه‌ات کجاست؟ شبها دلم کمانچه‌ای شکسته است که به یال اسب‌های سیاه وحشی نگاه می کند. میشنوی؟ دلم مدام صدای شکستن میده. پیراهن آبی تو را آرام آرام غرق میشوم و با گلویی گل‌داده از نامت فریادت میکنم. من زنده ماندم. خانه‌ات کجاست؟ پاییز میشه.